نمایشگاه کتابخوانی امروز از سوی شاروالی کابل، وزارت اطلاعات و فرهنگ و شمار از انتشارات با اشتراک جوانان در ساحه پل سوخته شهر کابل برگزار شد. به گفته مسئولین در این نمایشگاه بیشتر از 50 کتاب فروش اشتراک کرده و برای 2 روز ادامه خواهد داشت. هدف ما برگزاری نمایشگاه در ساحه پل سوخته این است چون قبلا ساحه پل سوخته در اذهان وطندارا مرکز معتادین بوده و فعلا ما کوشش میکنیم که این مرکز به مرکز فرهنگی تبدیل کنیم و هدف کلی ما در این ساحه این است که جوانان را بیشتر و بیشتر تشویق کنیم تا به مطالعه و کتاب علاقه بیشتر پیدا کنیم. شماری از جوانان که در این نمایشگاه شرکت کردند با خوشنودی از برگزاری این گونه نمایشگاه‌ها بر اهمیت مطالعه و نقش جوانان برای ترقی کشور تاکید دارند. خوشحال هستم از اینکه همچنین نمایشگاه‌های در مکان‌های عمومی داخل شهری برگزار میشه و این یک انگیزه خوبی برای جوانان و برای کسایی که اهل مطالعه و اهل کتابخوانی و محصلین و دانش آموزا هستند. لکه موږ تاسو چې نړۍ ته وګورو نړۍ این فضا ته ورسېدله د علم په سبب باندې فضا ته ورسېدله هغې ته وتوانېدل چې ځان ورسوي هلته خو که چېرته موږ تاسو غواړو چې نړۍ سره د علم په ډګر کې سیال شو موږ تاسې باید هم مطالعه وکړو او تر داسې ځایونه لکه مشهور ځایونه دي چې هلته رش د خلکو زیات دي هغې ته کې همدارنګه کتابتونونه خلاص کړو تر څو چې خلک مطالعې ته اړ شي او مطالعه وکړي. با این حال شماری از ناشران و کتاب فروشان از عدم وجود فرهنگ مطالعه و کتابداری در کشور نگرانند. گله ما از مردم جامعه و از مسئولین ای است که در راستای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و کتابداری بسیار توجهشان کم است و این باعث ازی میشه که جامعه به طرف قهقرا بروه، الا که برعکس ازی اگر مردم ما، جوان ما و نظام ما در این راستا همکار باشند و کتاب حمایت بکنن بدون شکی باعث پیشرفت جامعه و باعث شکوفایی جامعه میشه. این کتاب فروشان با اشاره به اهمیت مطالعه برای ترقی کشور همچنان از حکومت میخواهند تا برنامه‌های دوامدار را برای نهادینه ساختن فرهنگ مطالعه در کشور روی دست گیرند. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.